سلام و درود. امروز درباره شوپنهاور و فلسفه او درباره عشق و آمیزش جنسی صحبت می‌کنیم. آرتور شوپنهاور فیلسوف آلمانی قرن 18 بود. امروز به بیوگرافی و توضیح شخصیت او می‌پردازیم. شوپنهاور از بزرگترین بدبینان تاریخ فلسفه به شمار می‌آید. برای اینکه متوجه این بدبینی بشین، اجازه بدین چند جمله از شوپنهاور رو براتون نقل قول کنم. شوپنهاور میگه زندگی رویدادی است که به طرز ناراحت کننده و بیفایده‌ای خواب سعادتمندانه نیستی را بر هم میزند. هستی بشر باید نوعی اشتباه باشد. اگر خدا این جهان را آفریده، دوست ندارم آن خدا باشم. چون فلاکت این زندگی هموار قلب مرا می شکند. امروز بد است و هر روز بدتر خواهد شد تا روزی که بدترین اتفاق رخ دهد. هیچ انسانی هرگز چندان دور نیست از حالتی که بخواهد به حیات خیش خاتمه دهد. یک تصادف، یک مریضی، یک تغییر ناگهانی سرنوشت می تواند مخالفان این عقیده را به موافقان آن تبدیل کند. مثل بودا که در سنین نوجوانی از مشاهده فقر و مریضی و مرگ و بی‌عدالتی در دنیا بسیار متأثر شد، شوپنهاور جوان قصه ما هم از مشاهده فلاکت و بی‌عدالتی های این زندگی شدیداً تحت تأثیر قرار گرفت. اگه نمیدونین بودا کیه، باید بهتون بگم که آدم خفنی بوده. اگه شما هم از اون دسته آدمایی هستین که با خودتون فکر میکنین زندگی اونقدر هم که بودا و شوپنهاور میگن بد نیست، به ما که داره خوش میگذره، توجه داشته باشین که این متفکرین در اشل فردی صحبت نمیکنن. خود بودا شاهزاده یک در قصر بزرگ شده، یا شوپنهاور یک جوان سلامت و خوشتیپ و تحصیل کرده و باهوش بوده. در سن 17 سالگی که پدرش رو از دست میده، چنان ثروتی به ارث میبره که بتونه تا آخر عمر حتی بدون کار کردن امرار معاش کنه. اونها فقط به زندگی خودشون نگاه نمی کردن. اونها برآیند زندگی همه انسانها در همه دورانها را مورد قضاوت و فلسفهشون قرار می دادن. هر وقت فکر کردین زندگی کاملا خوب و عادلانه است، خودتون رو جای آن کودکی بگذارید که در 4 سالگی بر اثر کتک خوردن شدید از پدر الکلیش فوت کرد. خودتون رو جای کارگری بذارین که تنها نونآور خانوادهش بود. یک شب که از سر کار برمیگشت، دستمزد روزانش را دزدیدن و چون مقاومت میکرد با ضربه های چاقو کشتنش. خودتون رو بذارین جای بچه های سرطانی، یا انسان هایی که به بردگی کشیده شدن، یا اونهایی که در کوره های آدمسوزی به آتش کشیده شدن، اونهایی که بیگناه شکنجه و اعدام شدن، اونهایی که زیر بمباران‌های جنگ مردن، اونهایی که زیر آوار زلزله مردن، اونهایی که طوفان و سیل همه زندگیشونو برد. شوپنهاور میگه امکان نداره آفرینش این جهان کار موجودی رحیم باشه، بلکه کار شیطانیه که موجودات را آفریده تا از دیدن رنج‌های آنها لذت ببره. به طور کلی شوپنهاور فردی گوشه‌گیر بود و ترجیح میداد تنها باشه. میگفت با مردم صحبت میکنم مثل کودکی که با عروسک‌هاش صحبت میکنه. کودک میدونه که عروسک‌ها حرفاشو نمیفهمن، ولی با یک خودفریبی لذت بخش و خودآگاهانه برای خودش لذت ارتباط رو به وجود میاره. در توضیح این که چرا دوستان زیادی نداره، میگفت انسان‌های نابغه معمولاً تنها و گوشه‌گیر هستن، چون مونولوگ‌های متفکرانه اونها با خودشون هوشمندانه‌تر و جالب‌تر از مکالمه با دیگرانه. شوپنهاور مدتی در دانشگاه تدریس کرد، ولی سمت استاد دانشگاهی رو دوست نداشت و نهایتاً از محیط آکادمیک دلزده شد. میگفت اگر کسی فلسفه رو جدی بگیره و در اون خیلی قوی باشه، حوصله تدریس کردنشو نخواهد داشت. وقتی کتاب جهان همچون اراده و تصور منتشر شد، با اینکه این اثر یک شاهکار فلسفی بود، فروش بسیار کمی داشت. شوپنهاور در ابتدای مقدمه‌اش می‌نویسه این کتاب رو نه به معاصران و هموطنانم بلکه به بشریت می سپارم. مطمئن هستم که نزد بشریت بی ارزش نخواهد بود، حتی اگر این ارزش خیلی دیر شناخته شود. البته بعداً شوپنهاور بسیار مشهور میشه و کتابهایش بسیار پرفروش میشن و حتی در دانشگاه‌ها فلسفه شوپنهاور رو تدریس میکنن. واکنش او به این موفقیت دیرهنگام اینه: پس از این که زندگی طولانی را در گمنامی و بی‌اعتنایی سپری کردم، آخر عمرم با طبل و دغل به سراغم آمده اند و فکر میکنن این واسه من مهم است. فکر این که بعد از مرگ کرمها بدنم را خواهند خورد برایم قابل تحمل است، ولی فکر این که بعد از من استادان دانشگاه ها به فلسفه هم ناخنک میزنند بدنم را به رعشه میاندازد.
شوپنهاور میگه چیزی که اراده و اشتیاق ما رو نسبت به زندگی بیشتر از هر خواسته دیگری متمایل میکند تمایلات جنسی است که از نوجوانی به بعد این اراده در درون ما هست که باعث ایجاد علاقه های بسیار عجیبی می شود که عجیبترین آنها عشق است. شوپنهاور ازدواج نمیکنه و بچه دار هم نمیشه. میگه ازدواج کردن بهترین راه برای متنفر شدن از یکدیگره. روتین زندگی او این بود که صبحها 3 ساعت می نوشت، 1 ساعت فلوت می نواخت، بعد پاپیون سفید میزد و برای نهار به رستوران مورد علاقش میرفت. بعد از نهار به کتابخونه میرفت و روزنامه تایمز رو میخوند. عصرها سگهاش رو برای پیاده روی بیرون میبرد و شبها به تماشای اپرا یا تئاتر میرفت. بعضی اوقات از سر و صدای پچ پچ مردم و کوبیدن پاهاشون به زمین هنگام دیدن تئاتر انقدر ناراحت میشد که به مدیر تئاتر نامه مینوشت و درخواست میکرد با آنهایی که موقع برنامه سر و صدا میکنند برخورد جدی بشه. او میگفت میزان سر و صدایی که یک فرد میتونه تحمل کنه با ضریب هوشی و فعالیت ذهنی او نسبت عکس داره. با این وجود کسانی که شوپنهاور را از نزدیک میشناختن از او به عنوان یک انسان کژخلق ولی بسیار مهربان یاد میکنند. نهایتا در سن 72 سالگی یه روز وقتی از پیاده روی برمیگشت دچار تنگی نفس شد و فوت کرد. البته تا لحظه مرگ بر این باور بود که هستی انسان باید نوعی اشتباه باشد. دیدگاه شوپنهاور در رابطه با عشق و روابط جنسی. اینو بگم بهتون که اکثر فیلسوفا علاقه چندانی به این موضوعات ندارن. شاید فکر میکنن که عشق یک موضوع احساسی و بهتره که اونو به شاعران و نویسندگان داستانهای رمانتیک بسپرن. اما شوپنهاور نسبت به این بی‌تفاوتی متعجبه. از دیدگاه او عشق و روابط جنسی در زندگی اکثر انسانها نقش بسیار مهمی داره و چنان نیرویی داره که میتونه عقل و استدلال انسان رو حداقل برای مدتی تعطیل کنه. از دیدگاه شوپنهاور سوژه عشق و روابط جنسی انقدر پر اهمیت هست که مورد بررسی فلسفی قرار بگیره. قبل از اینکه وارد این مبحث بشم بهتر دستگاه فکری و ساختار جهان بینی شوپنهاور رو به طور کلی براتون توضیح بدم. شوپنهاور میگه جهان و هر پدیده‌ای که در آن هست 2 بعد داره: تصویر واقعیت و نیروی پنهان. تصویر واقعیت همون چیزیه که میبینیم و تجربه میکنیم، اما نیروی پنهان برای دستگاه حسی انسان قابل تجربه نیست. فقط از راه عقل میتونه تا حدی به وجودش یا بعضی وقتا به مکانیزمش پی ببره. فرض کنین موجهای اقیانوس رو به کسی نشون بدین که نمیدونه اقیانوس چیه. تصویر واقعیت همون چیزیه که در سطح آب میبینه. میتونه به همون اکتفا کنه و با خودش بگه فهمیدم اقیانوس چیه. اما اگه فیلسوف باشه از خودش میپرسه این موجها چجوری درست میشن؟ زیر سطح اقیانوس چه نیرویی وجود داره که باعث به وجود آمدن این موجها میشه؟ تو این مثال جریان‌های آب زیر سطح اقیانوس که باعث به وجود اومدن موج‌ها میشن همون نیروی پنهان هستن و موج‌های سطح آب تصویر واقعیتن. این مثالو هم بشنوین. یه تکه سنگ رو چجوری تجربه میکنیم؟ لمسش میکنیم، سنگینی و سختیشو حس میکنیم، حتی میتونیم به سمت پنجره پرتش کنیم و شیشه ای رو باهاش بشکنیم. همه اینا میشه تصویر واقعیت سنگ. اینجا نیروی پنهان برای ما قابل تجربه نیست، مگر اینکه سنگ رو زیر میکروسکوپ قرار بدیم، مولکول‌ها و اتم‌هاشو بررسی کنیم و بفهمیم چی باعث شده که به وجود بیاد و اینقدر سخت و سنگین باشه. این میشه نیروی پنهان. این مثال در رابطه با خودآگاه و ناخودآگاه در انسانه. خودآگاه تصویر واقعیت از ذهن انسانه و ناخودآگاه نیروی پنهان ذهن انسانه. رفتار خودآگاه ما از ناخودآگاه ما نشأت میگیره. با این وجود ناخودآگاه ما مخفیه و غیر قابل دسترس. ببینید در مبحث امروز ما عشق و آمیزش جنسی تصویر واقعیت و نیروی پنهان در اینجا پدیده‌ای هست که شوپنهاور بهش میگه اراده معطوف به حیات. توجه کنید، شما اگه از مردم بپرسین هدفتون در زندگی چیه؟ اکثرا پاسخ میدن که دوست دارن عاشق بشن تا احساس خوشبختی کنن.
بعد وقتی سرنوشت ازدواج‌های عاشقانه رو بررسی می‌کنیم می‌بینیم که 50% به طلاق ختم میشه، نصف دیگه‌ش هم که میمونن میسوزن و میسازن، یه عده هم به رابطه معمولی قانع میشن. میدونین که همینطوره که درش از اون احساس عشق و خوشبختی شدید که هدف زندگیشون بود خبری نیست و استثناء پیدا میکنی زوجهایی رو که تا آخر عمر عاشقانه کنار هم زندگی میکنن، ولی ملاقات همه این زوجها در ابتدا عاشقانه بوده. پس ایراد کار کجاست؟ این تناقض از کجا میاد؟ از اینجاست که هدف طبیعت از عشق و آمیزش جنسی هیچ وقت خوشبختی نبوده. شوپنهاور میگه در طبیعت نیروی پنهانی هست به نام اراده معطوف به حیات. این نیرو سبب میشه که ما گاهی از اوقات کسی رو میبینیم و نسبت به او احساس عشق و تمایل شدید جنسی پیدا میکنیم. اراده معطوف به حیات ذهن انسان رو فریب میده، طوری که فکر میکنه به خاطر خوشبختی خودش داره عاشق میشه و آمیزش جنسی انجام میده و اصلا حالیش نیست که او برده و مطیع نیروی پنهانیه به نام اراده معطوف به حیات. اراده معطوف به حیات موجودات رو وامی داره عاشق بشن و با هم آمیزش جنسی کنن تا گونه های مختلف موجودات از جمله انسان تکثیر بشن و چرخه حیات ادامه پیدا کنه. هدف اصلی اراده معطوف به حیات تولید مثل و ادامه چرخه حیات، نه خوشبخت بودن موجودات. به عنوان مثال ممکنه با خودتون فکر کنید من وقتی شماره تلفن طرف رو میگیرم که باهاش قرار بذارم تو اون لحظه به هیچ وجه به تکثیر نوع بشر فکر نمی کنم. دقیقاً به همین شکله. همینطوره، چون اراده معطوف به حیات در ناخودآگاه انسان فعالیت میکنه و تو اون لحظه آگاهانه بهش واقف نیستیم. بعد از یک قرار عاشقانه، بعد چند ماه یا چند سال، زمانی که صدای گریه فرزندتون رو میشنوین و همسرتون با بدخلقی بهتون میگه این بار نوبت توئه که بچه رو ساکت کنی، به این فکر میافتید که شما بدون این که خودتون خبر داشته باشید در جهت اراده معطوف به حیات و در راه برآورده شدن هدف آن رفتار کردین و خوشبختی شما فقط یک توهم کوتاه مدت بود. شوپنهاور میگه میل جنسی شدید نسبت به کسی وجود میاد که به طور ناخودآگاه احساس کنید شانس به دنیا آوردن فرزندان متناسبتر و متعادلتری رو با او داریم. شاید اصلا واسه همین باشه که انسان به طور کلی به خانواده نزدیک خودش تمایل جنسی پیدا نمی‌کنه که احتمال به دنیا اومدن فرزندان عقب افتاده و معلول کم باشه. از سوی دیگه تمایل جنسی پرشور و هیجان معمولاً با کسی که در کنارش احساس آرامش بیشتری داشته باشیم پیش نمیاد. معمولاً با کسایی هیجان و هوس آمیزش جنسی داریم که اگر پای سکس در میان نباشه حتی تحمل اونها به طور روزمره برامون سخت و طاقت فرساست، چون تمایل جنسی در اصل برای تکثیر نوع بشره و به تشخیص ناخودآگاه ما برای ایجاد فرزندان متعادل و متناسب به وجود میاد، نه به خاطر احترام و احساس آرامش در کنار اون فرد، چون هدف اصلی طبیعت و اراده معطوف به حیات هیچ وقت خوشبختی والدین نبوده. در ضمن به طور کلی سایر حیوانات هم به طور غریزی برده و مطیع اراده معطوف به حیات هستند و تعهد احمقانه و پرشور و هیجانی نسبت به زندگی و تولید مثل دارن. موش کور رو در نظر بگیرید. همه عمرشو در سوراخ‌های تاریک و مرطوب زندگی میکنه. به ندرت نور آفتاب رو میبینه و فرزندان شبیه کرم‌های لزج و چندشاوری هستن. با وجود این زندگی نکبتبار با یک هیجان احمقانه همه توان و تلاشش رو برای بقا و تولید مثل به کار میگیره. به همین شکل انسان هم تولید مثل نمیکنه، چون این دنیا جای خیلی خوبیه پس بهتر انسانهای دیگری رو هم وارد چرخه حیات کنن. نه، اتفاقا برآیند زندگی همه انسانها در همه دورانها رو که در نظر بگیریم دنیا اصلا جای خوبی نیست. خوشبختانه اکثر انسانها به این موضوع فکر نمی کنن و در جهت اراده معطوف به حیات فرزند آوری می کنن، وگرنه تا الان نسل بشر منقرض شده بود. با این وجود تفاوت انسان با سایر حیوانات اینه که انسان موجودی عقلانی و نسبتاً مختاره. در ضمن به مدد شوپنهاور به حیله طبیعت و
و اراده معطوف به حیات آگاهه، پس توانایی این رو داره که اگه فکر میکنه دنیا جای خوبی نیست، شخص دیگه رو وارد چرخه حیات نکنه. و اگه دوست نداره ابزار دست اراده معطوف به حیات باشه، فرزند آوری نکنه و واسه خودش زندگی کنه و یا در جهت قابل تحمل شدن و بهتر شدن شرایط زندگی اونهایی که در این دنیا هستن و دارن زجر میکشن تلاش کنه. نبوغ شوپنهاور از اینجا معلوم میشه که وقتی دستگاه فلسفی او رو مورد مطالعه قرار میدیم، احساس میکنیم اون نظریه تکامل داروین یا نظریه ناخودآگاه فروید رو خونده، در صورتی که این متفکرین بعد از شوپنهاور میزیستن. و دوستان خردمند، اینو بگم که نیاز نیست که حتما موافق این فلسفه شوپنهاور باشین. هدف آشنایی با یک شخصیت و یک دستگاه فکری پیچیده است و مهمتر از همه این است که مطالعهش ما رو غرق در تفکر میکنه و باعث میشه عمیق‌تر به زندگی نگاه کنیم و طبیعت انسان رو بهتر آشنا شیم. با تشکر از توجه شما عزیزان.